سلام، این جلسه میخوام یه برکه اجرا کنم از کوبالت تورکوایز استفاده میکنم و یه مقدار آبی اولترامارین. میخوام آسمون رو اجرا کنم. از این قسمت بالا شروع میکنم، رنگ گذاری. مقوام خشکه و این صورت شروع میکنم رنگ گذاری. هرچی به سمت پایین تر میام میتونم از جامبلریانت استفاده کنم، یه مقدار آسمونم رو روشن بگیرم. کادمیوم اورنجم هم استفاده کنم برای این قسمت رنگ گرمتری اجرا بکنم و از ورمیلون هیو هم میتونم استفاده کنم اینجا. خب مجدد از جامبلریانت استفاده میکنم و همینجور که میام پایین باز رنگ آبی رو توی این قسمت اجرا میکنم. خوبه، این هم از میتونم یه مقدار از ایندگو هم استفاده کنم و قسمت پایین یه مقدار تیره تر بشه یا یه مقدار از آلیزارین استفاده کنم. از کوین اکریل میتونم استفاده کنم و اینجا دیگه این تم رنگی رو درست کنم. یه حالت نور خورشیدم نشون بدم با دستمال، باید این نور رو اینجا، بد نیست که توی این قسمت روشنیم رو بذارم. خب و اینجا رنگ برداری بکنم برای این قسمت. خب بعدم نمیاد اینجا یه ابرم اجرا کنم. حالا ابرم رو میتونم قلمم کثیف بود، خوب تمیزش نکردم. حالت چند تا ابر اجرا کنم. خب باز اینجا می ابر اضافه کنم، همین رنگایی که برای آبم گذاشتم میتونم ترکیب این رنگا رو برای ابر استفاده کنم و این نارنجی رو هم اینجا برای گرم کردن نشون دادن فرم ابر. این قسمت بد نیست این حالت ابر رو اجرا بشه. توی اینجا باز یه مقدار تیره تر اینجا هم نشون بدم فرم ابرامو. خب حالا توی آبم اینجا باز
فرم موج آب رو اینجا بهتر نشون بدم. با کوینکرین و آبی آلترامارین میتونم اینجاها رو تیره تر نشون بدم. برای نشون دادن حالت موج آب. خب این از این قسمت. حالا یه مقدار باید صبرم بکنم و آروم خشک‌تر بشه و بتونم ادامه بدم. دور مقوامو پاک میکنم که رنگو بر نگرده توی نقاشی، کارمو خراب بکنه. خب اینجا میتونم یه پلن دور، البته باید بذارم بخوش که الان زوده این کار رو انجام بدم، یه خود صبر کنم و بعد ادامه میدم. خب پلن دور دستم و اینجا نشون بدم حالت یه جزیره توی دور دست. حالا درخت میتونه باشه یا خونه میتونم اجرا کنم اینجا ها. از ورمیلون هیو استفاده میکنم و یه مقدار بنفش. اینجا ها میتونم اینجا رو ادامه بدم، اینجا هم ادامه بدم. حالا اینجا رو سطح یک کلبه نشون بدم و درخت های دور دست ها. اینجا یه فرم اجرا کنم. اینجا حالت یه اسکله باشه. اینجا باز بد نیست، اینجا فرمه یه کلبه نشون بدم توی دور دست، حالت چند تا قایقم اینجا بذارم. خب این نور خورشید اینجا جاش بد نیست، این تیرگی ها رو آوردم جلوش که بهتر خودش نشون بده. اینجا هم حالت چند تا قایق بذارم و میمدارم سایه هاشون رو توی آب نشون بدم. خوب از این حرکت قسمت دور. حالا اینجا میخوام یه پلن بزرگتر نشون بدم و
یه کلبه و اینجا هم بد نیست رنگ بذارم و یه زاویه اینجوری به وجود بیارم. خب بذار حالا درخت ها رو باز اینجا ها فرمش رو بهتر نشون بدم، شاخه ها رو. این قسمت هم همینطور. پلن دور رو کاملش میکنم و بعد میام یه پلن جلوتر. البته حقیقتش اول تصمیم داشتم اصلا این زاویه، این ساختمان ها رو، این جزیره رو، این قسمت نکشم حقیقتش، فقط میخواستم یه کلبه اینجا بذارم، ولی این نوری که اینجا گذاشتم احساس کردم که این تیرگی بیا جلوش بد نیست. خب اینجا بادبانا، قایقای دوردست، حالت کلبه، این درخت ها، یه پلن خوبی شد و عمق خوبی به تابلوی من داره میده. خب و حتی اینجا هم میتونم چند تا پرنده نشون بدم توی این قسمت ها. خب این از این قسمت تابلو. نورم میتونم روی کلبه بذارم، مثلا اینجا ها، اساسا جلوی این نور خورشید میتونه این نورا باشه، دود باشه. حالا این طرف هم یه چند حرکت کوچیکتر بذارم، ولی خب این سمت بیشتر میتونه این نور رو داشته باشه. خب خب دوستان، میتونم از کوبالت تورکوایز استفاده کنم، یه مقدار باز مرچماری باش ترکیب کنم و اینجا یه کلبه اجرا کنم. میتونم از آلیف گرین استفاده بکنم و کنکرین برای کشیدن درخت ها و تیرگی این قسمت تاب نوم. یه مقدارم از برسینا یا کوی نکرین استفاده کنم. این قسمت کلبه رو، سقفش رو یه مقدار رنگ گرم بذارم. خوبه، حرکت درختامو بیشتر نشون بدم اینجا، شاخه هاشو
بدم نمیاد، حالت قایق اینجا قایقی داشته باشم، اینجا حالت انعکاس قایق توی آب باشه، حتی سه حالت یه اسکله اینجا داشته باشم، اینجا خوبه و اینجا ها یه مقدار سبزی زمین رو نشون بدم و یه سری سنگ و اینجور چیزا خوبه، فکر میکنم بد نباشه این حرکت. باز اینجا ها رو یه مقدار فرم بدم، این قایقی که اینجا هست رو اجراش بکنم. من دارم با بنفش بیام تیره ترش بکنم. خب این اسکله‌ای که اینجا هست رو اجرا بکنم. انعکاس این نرده ها رو، این ستون ها رو توی آبم نشون بدم و همینطور انعکاس نور این قایق رو توی آب نشون بدم. خب این از این قسمت، حرکت خوبی شد فکر میکنم. اینجا میخوام از رنگ زرد استفاده کنم، اینجا خب دارم اینجا قطره بپاشم که رنگای زرد بیاد بالا، بعد میتونم از پرمننت گرین استفاده کنم یه مقدار اینجا و بعد یواش یواش بیام با رنگ ورمیلون یه مقدار گرمی بدم حالت بافت زمین رو. خب میتونم البته اینجا دیگه خیلی تیره است، بذار دیگه اینجا ها رو حالت صخره ها رو نشون بدم. اینجام جاشو خالی گذاشته بودم، فکر میکردم میتونم زمین رو اجرا کنم ولی فکر میکنم حالت صخره باشه و سنگای کنار ساحل بد نیست، حالا بیشتر بهشون فرم میدم اینا رو. از این تیرک رو بکشم، اینجا همینطور مقدار اینجا رو گرمتر نشون بدم.
با کارتک اینجا میتونم یه مقدار رنگ برداری کنم که فرم حجم سنگا رو اینجا نشون بدم. یه سری برگای درخت دارم اینجا نشون بدم، خوبه. خشک بشه این قطره ها اینجا خیلی جالبه و سوژه خوبیه که باز بیشتر اینجا ها ببینم الان میتونم اینا رو اضافه کنم یا نه. مثلا این حالت شاخه ها رو، این علف هایی که اینجا هست، نیزار ها رو به این صورت اینجا اجرا کنم. بذارم اینجا بیشتر خشک بشه ببینم چی کارش میتونم بکنم. خب حالا خشکم شد تابلوام، باز میتونم یه سری قطره اینجا بپاشم. من قسمت تابلومو مقدار روشن‌تر کنم، یه سری نور میخوام اضافه کنم اینجاها. حالت نرده باشه اینجا رو یه ذره شلوغ کنم و یه تیرگی هم بذارم برای این قسمت تابلو، مثلا این حالت پنجره باشه برای این کلبه یا در باشه. یه سری تیرک بکشم حالا برای قایقا، چون این درخته که اینجا هست اینجا بعدم نمیاد یه سری حرکت اضافه کنم که ساعت ریتمیک این حالت خوبی بگیره. رنگی خوبی داره، من دوست داشتم این حرکت رو. از یه پرچم میتونم اینجا استفاده کنم. خب
اینجاها رنگ سفید هم میتونم استفاده کنم یه مقدار، فکر کنم در حد خیلی جزئی. بد نباشه اینجا. حالا اون روشنه نور خورشید اونجا داریم، اینجا هم یه چند تا روشنه داشته باشم. فکر میکنم دیگه ادامهشم ندم. خب کافی باشه. در حد چند تا نور اینجا من اضافه کردم و دیگه فکر میکنم کافی باشه. دوستانم از این تابلو، امیدوارم از دیدنش لذت برده باشین. خدا نگهدار.